سوال اینجاست که چرا هیچکی از زیر کعبه فیلم نمیگیره و هیچ فیلمی از زیر کعبه نیست. اون صدایی که نیمه شب از دیوار جنوبی کعبه شنیده میشه چیه؟ و اون نگهبانی که ناپدید شد فقط یه افسانه بود؟ یه چیزایی هست که قرن‌هاست مخفی مونده و شاید نباید بدونی، ولی من این راز رو برات فاش میکنم. هیچ کس با اطمینان نمیدونه که چه چیزی در زیر بنای کعبه دفن شده. آنچه مردم میبینن دیوارهای سنگی سیاه‌پوش، سنگهای زمردین مقام ابراهیم و پارچه مطهری است که هر سال با مراسمی باشکوه تعویض میشه. اما تاریخ همیشه خود را در آنچه دیده نمیشه پنهان میکنه. در متونی کهنه و گمنام متعلق به قرون نخستین هجری اشاراتی وجود داره به چیزی که در زیر کعبه دفن شده. نه استخوان، نه جسد، نه سند یا لوح، بلکه گنجی که گفته میشه پیش از ابراهیم علیه السلام در آنجا نهاده شده و هر کس سعی در کشف آن داشته دچار لعنتی خاموش و بیرحم شده. در یکی از متون نایاب که در کتابخانه قاهره نگهداری می شود، جمله دیده شده که تا مدتها توسط محققان نادیده گرفته شده بود. در زیر بیت گنجینه‌ای است که هیچ کس به آن نمی رسد. ماری از آتش که دیده نمی شود و هرگز نمی خوابد از آن محافظت می کند. برای قرنها این جمله به عنوان استعاره عرفانی تفسیر می شد. اما با پیشرفت ابزارهای زیرزمینی و مطالعات مغناطیسی دانشمندان به پدیده عجیب در زیر صخره‌های مکه برخورد کردند. حفره‌ای مدفون با مغناطیسی غیر عادی که هر گونه دستگاه ثبت را مختل می کند. نه تصویر، نه صدا، نه ارتعاشات. فضایی خاموش، سیاه و ناشناخته در مدار زیرین کعبه. توی سال 1978 تیمی از پژوهشگران عرب و فرانسوی به صورت محرمانه و مخفیانه تلاش کردند تا با استفاده از رادارهای موج کوتاه عمق زیر کعبه را اسکن کنند. گزارش این تحقیق هیچگاه به صورت رسمی منتشر نشد. اما یکی از مهندسان حاضر در پروژه سالها بعد در اعتراف کوتاه گفت آنچه دیدیم هیچ کداممان نتوانستیم باور کنیم. چشمانمان را بستیم و دیگر به آنجا بر نگشتیم. هیچ کس نگفت چه دیده بودند، اما اسنادی که بعدها فاش شد نشان می‌دهد تصویری ثبت شده نه فقط تار بود، بلکه در مرکز آن حلقه نورانی و مارپیچی دیده میشد، شبیه به چیزی که به مار غول‌پیکر در حال حرکت است شباهت داشت. در نسخه بسیار قدیمی از تاریخ، ابن جریر طبری، نسخه‌ای که فقط 2 جلد از آن باقی ماند و یکی در استانبول و دیگری در نجف نگهداری می شود، حاشیه نویسی وجود دارد که به سادگی در چاپ‌های رایج حذف شده است. این حاشیه نویسی با مرکب قرمز در کنار شرح ساخت کعبه توسط ابراهیم علیه السلام نوشته شده و چون سنگ، منظورش حجرالاسوده، را نهادم زمین 3 بار لرزید و نامی برایش پدیدار شد، نامی که تنها در شبی بدون ماه قابل خواندن است. برای قرنها کسی معنای دقیق این متن را نفهمید، اما محققان آن را مرتبط می‌دانند با چیزی که در عرفان اسلامی از آن به اسم ممنوعه یاد شده، نامی که اگر خوانده شود درهای پنهان باز می شود. اما عجیب ترین نکته این است:
در سال 2003 تیمی از باستانشناسان شیعه و سنی در یک همکاری نادر سعی کردند با استفاده از عکاسی مادون قرمز نوشته‌های روی سنگ‌های قدیمی مکه را بخوانند. در یکی از عکس‌ها روی یکی از سنگ‌های پایه جنوبی کعبه طرحی حلقه‌ای‌وار شبیه به مار دیده شد که درونش واژه عربی با خط کوفی نقش بسته بود. واژه‌ای که تا به امروز هیچ کس جرأت تلفظ علنیش را نداشته. کلمه بی‌معنی در عربی معاصر اما در زبان آرامی باستان ریشه در کلمه‌ای دارد که به معنی نگهبان میان دو جهان است. آن شب یکی از اعضای تیم به طور ناگهانی از گروه ناپدید شد. نه ردی، نه تماسی و نه حتی اثر. تنها چیزی که از او باقی ماند یادداشتی بود که در دفترچه‌اش پیدا شد. من فقط خواستم بدونم چرا همه ساکتن. حالا میفهمم. بعضی درها وقتی باز بشن دیگه بسته نمیشن. حالا این سوال سنگین‌تر از همیشه مطرح میشه. آیا کعبه فقط مرکز عبادت است یا درگاهی است به جای دیگر، جایی که هرگز نباید بیدار شود؟ در سال 1995 بنابر اسناد طبقه بندی شده در آرشیو امنیتی پادشاهی عربستان گزارشی به امضای یکی از فرماندهان حفاظت مسجدالحرام وارد شد. در آن شب دوربین‌های زیرزمینی نصب شده برای بررسی ثبات سازه حرکات‌های غیرمنتظری در زیرزمین‌های عمیق کعبه ثبت کردند. نه آدم، نه حیوان، بلکه سایه مارپیچی که روی سنگ‌ها می‌لغزید بدون منبع مشخص. تصاویر برای تایید به یکی از کارشناسان فرانسوی زمین لرزه ارسال شد. اون کارشناس پس از دیدن فایل‌ها هر گونه تحلیل را رد کرد و تنها یک جمله نوشت: اگر این واقعی است، شما نه فقط یک مشکل فیزیکی بلکه یک دروازه در زیر پایتان دارید. 3 روز بعد هواپیمای اون شخص در مسیر بازگشت به پاریس ناپدید شد. نه لاشه، نه سیگنال، نه توضیح. اما اصل ماجرا شب مأموریت بود. یکی از نیروهای آموزش دیده که وظیفه داشت برای بررسی نقطه مغناطیسی وارد یکی از محوطه‌های ممنوعه زیر کعبه شود. بر اساس گزارش صوتی که بعدها به شکل رمزنگاری شده لو رفت، زیاد با صدای لرزان چنین گفت: کف زمین صاف نیست. اینجا گود افتاده. وایسا، یه چیزی اینجاست. نه داره حرکت میکنه. نمیتونم ببینمش کامل. فقط سایه‌شو. مار نیست. اینه، صدا داره. صداش انگار داره قرآن میخونه، ولی واژه‌هاش عربی نیست. صدا ناگهان قطع میشود. دوربین‌ها چیزی ثبت نمی‌کنند، اما نویز شدید و خاموشی کابل ارتباطی نشان می‌دهد که آن زیر چیزی رخ داده، چیزی که با تمام فناوری بشری قابل درک یا توضیح نیست. 2 روز بعد تیم بازیابی وارد محل شد. هیچ اثری از زیاد نبود، اما روی دیوار سنگی یا چیزی شبیه به حرارت بالای کلمه‌ای حک شده بود: من نگهبانم. از آن روز به بعد آن بخش از زیر زمین برای همیشه مهر و موم شد و هر کس پرسید چرا، تنها پاسخ شنید: مسائل سازه‌ای بود. در سال 2010 حاجی اندونزی در جریان یکی از شب‌های احرام به اشتباه از مسیر اصلی خارج شد و وارد راهروی پشت دیوار جنوبی کعبه شد. راهرویی که ورود به آن به شدت ممنوع اعلام شده است. او در خاطرات شفاهیش اینطور تعریف می‌کند: راهرو تاریک و خنک بود. دیوارها مرموز و سنگ‌ها سرد. صدایی می آمد، نه از این جهان. صدایی شبیه به زمزمه‌ای که در قلب آدم نفوذ می کرد.
احساس کردم چیزی مرا نگاه می کند. چیزی که نمی توانستم ببینمش، اما می دانستم آنجاست. وقتی حاجی از آنجا برگشت، دیگر آن مرد ساده آرام نبود. چشمانش پر از ترس و سردرگمی بود. او دیگر نمازهایش را با صدای آرام نمی خواند، بلکه صدایش گاه بی اختیار بلند می شد، گویی صدای دیگر در وجودش زمزمه می کرد. چندین هفته بعد خانواده‌اش به مقامات مکه شکایت کردند و خواستار بررسی راهرو شدند، اما هیچ کس اجازه دسترسی نداد. تنها پاسخی که دریافت کردند این بود: این راهرو برای حفاظت از حرم است. ورود به آن به هیچ وجه مجاز نیست. اما در طول سالها بعد داستان حاجی به تدریج بین زائران پخش شد. قصه مردی که به دنیای دیگر نگریسته بود، اما بازگشت با قلبی شکسته و ذهنی پر از رازهای ناگفته. اینها همه بخشی از رمز و رازهایی است که به ندرت گفته می شود، اما هر سال میلیون ها نفر در برابرش می ایستند و از آنجا عبور می کنند، بیخبر از دنیای زیرین کعبه. از قدیم الایام مار نماد پر رمز و راز بوده است. در بسیاری از فرهنگ‌ها مار نه تنها موجودی خطرناک، بلکه نگهبان دروازه‌های جهان‌های موازی و اسرار پنهان به شمار می‌رفته. در متون اسلامی به خصوص در تفاسیر کهن اشاره‌های مبهم به حراست غیر معمول از کعبه دیده می‌شود، ولی آنچه کمتر بدان پرداخته شده داستان‌های شفاهی و گزارش‌های پراکنده است که در میان مردم محلی نقل می‌شود. یکی از قدیمی‌ترین منابع نوشته از ابن عباس است که در آن به نگهبان عجیب از کعبه اشاره شده است. آنگاه که ابراهیم علیه السلام خانه را بنا کرد، موجودی بود که به فرمان خدا در خدمت آن بود و نگهبان گنجینه‌های پنهان بیت الله بود. اما آیا این موجود همان مار غول‌پیکر توصیف شده در متون جدید است؟ در دهه‌های اخیر دانشمندان با استفاده از فناوری‌های نوین مانند رادار زیرنگر و تصویربرداری مغناطیسی توانستند به مناطق زیرین کعبه نگاهی بیاندازند. نتایج غیرمنتظره و عجیب بود. کشف تونل‌هایی که به نظر می‌رسد قدیمی‌تر از ساختار کنونی کعبه هستند. شواهدی از وجود میدان مغناطیسی غیرعادی که ممکن است منشأ طبیعی نداشته باشند. ثبت انرژی هایی که به گفته برخی متخصصان با زندگی عادی تطابق ندارد. اما بخش مهمتر ماجرا روایت هایی است که از سال 1970 به بعد توسط کارگران و مهندسان ساختمانی کعبه منتشر شده است. داستان‌هایی که درباره موجودی عجیب در تونل‌ها و زیرزمین‌ها صحبت می‌کند. یکی از مهندسان سابق می‌گویند ما صدایی شنیدیم که شبیه به مار بود، اما نه فقط مار، صدایی شبیه به زمزمه‌های دعا یا حتی قرآن. انگار آنجا موجودی بود که مراقب بود. حالا این سوال اصلی پیش میاد: آیا مار نگهبان صرفاً اسطوره است یا حقیقتی است که تا به امروز پنهان مانده و علم به زودی مجبور است آن را بپذیرد؟ سالهاست که از دهان افراد مختلف داستان‌های متناقضی درباره کعبه و اسرار نهفته در دل زمین شنیده می‌شود، اما کمتر کسی توانسته این رازها را در کنار هم بگذارد و معنای عمیق آن را بفهمد. آنچه واضح است این است که کعبه فقط ساختمانی نیست، یک نقطه مرکزی زمین، شاید دروازه است به جهان فراتر از درک بشری که نگهبانیش بر عهده موجودی است که در متون از آن به عنوان مهر نگهبان یاد شده. با باز شدن برخی از این دروازه ها پیام های مهمی به بشریت منتقل می شود. هرگاه بشر بخواهد قوانین طبیعی را بشکند و وارد قلمروهای ممنوعه شود، پیامدهای غیر قابل بازگشت را رقم خواهد زد. اسرار زیر کعبه نمادی است از محدودیت‌های دانش و قدرت انسان در مقابل ناشناخته هاست.
موجودی که نگهبان این دروازه هاست نمادی است از حفظ تعادل بین عالم ظاهر و باطن. حالا وقتی به حج می روید و گرد خانه خدا طواف می کنی یادت باشد که زیر پای تو دنیایی فراتر از تصور وجود دارد. دنیاهایی که نه همه را به خود را می دهد نه همه را می بیند. مرسی که تا انتهای این ویدیو با ما بودید. مرسی که مثل همیشه با لایک و کامنت و سابسکرایب از من و کانال خودتون حمایت میکنید. دوستتون دارم.